بعد از بازدیدم از برج اورینتال پیر تاور که یه نماد ویژه تو شهر شانگهای محسوب میشه، تو طبقه پایین برج متوجه یه ورودی شدم که موزه تاریخ شهر شانگهای بود. ورودیش بسیار جالب بود و نکته جالب این و کلیدی این بود که دقیقاً توی مرکز شلوغی برج اورینتال پیر تاور قرار داده بودن که مردمی که برای بازدید از این برج میان حتما این موزه رو هم دیدن کنن. به محض اینکه وارد موزه شدیم با این ماشین‌های کلاسیک که تو دوره‌های مختلف توی شانگهای از این مدل ماشین‌ها استفاده می‌شد مواجه شدیم. راجع به برج اورینتال پیر تاور بگم که ویدیوی قبلی که درست کردم راجع به این برج بود، اون رو حتما از دست ندید و ببینید. خب برگردیم به موزه. این ماشین‌هایی که تا الان دید ماشین‌های کلاسیکی بودن که اغلب تو دهه 30 توی شانگهای ازشون استفاده می‌شده، ولی تو داخل شهر نه، بیشتر توی مسیرهای بین شهری. همینطور که تو دهه 30 می‌رفتیم جلوتر پای ماشین‌ها به داخل شهر باز می‌شد و اونها میتونستن داخل شهر تردد بکنن. اون مدل جیپی که ازش عبور کردیم یه جیپ آمریکاییه که بعد از پیروزی تو جنگ ضد ژاپن تو سال 1945 تو خیابون‌های شانگهای خیلی محبوب بوده و این ماشین سبز هم که می‌بینید مدل سدان بویوک از دهه 1940 و این مدل اتوبوس‌ها هم تو جاده نانجینگ تو دهه 1930 ازشون استفاده می‌شده. اولین خط اتوبوس در شانگهای توسط تجار چینی افتتاح شده توی سال 1922. واقعیت من خیلی متحیر شدم از این همه ماشین کلاسیک و حضورش توی تاریخ اون موقع شهر شانگهای. همینطور که میرفتیم جلو ماشین ها یواش یواش شکل و شمایل امروزی تری به خودشون میگرفتن. تو سال 1984 شرکت صنایع خودروسازی چین و فولکس واگن آلمان به صورت مشترک شرکت شانگهای فولکس واگن رو با مسئولیت محدود تأسیس کردن که تو سال 1985 سدان سانتانا رسما به تولید رسید. این اتوبوسی هم که میبینید شکل و شمایل اولین سری اتوبوس ها و یا ترامواهایی هستش که توی شانگهای استفاده میشده. غالبا پنجره ها هم احتمالا شیشه نداشته و اینم چهره راننده‌ایه که اون جلو مسیر رو پیمایش میکرده. شانگهای 6000 سال پیش یه روستای بدوی بوده. اجدادشون تو سال 751 دهمین سال سلطنت تیانباو سلسله تانگ شانگهای زندگی خودش رو به عنوان شهرستان هویتینگ آغاز کرده و تو سال 1291 شهرستان شانگهای تو ساحل رودخانه هوانگپو تأسیس شده. نیاکانشون تو بهار شخم میزدند و تو پاییز درو میکردن و مایحتاج روزانه‌شون رو به دست می آوردن. اونها تو دریا و رودخونه حرکت میکردند و مزایای کشاورزی و تجاری رو کشف میکردن. پس از دوره کانگژی از سلسله چینگ ممنوعیت تجارت دریایی به تدریج شکسته شد و شانگهای به یک شهر آباد تبدیل شد که به عنوان یک کلان شهر تو جنوب شرقی شناخته میشد. پس از دوران مدرن نیروهای قدرت‌های خارجی شانگهای رو مجبور کردن تا به روی جهان خارج باز بشه. توسعه اون با وضعیت نیمه مستعمره مشخص شد. حالا اینجا نوشته بود که شانگهای همه تحقیرها رو برای هدف توسعه تحمل کردند. اونها با ذهنی وسیع به توسعه صنعت و تجارت مدرن رو آوردن. گسترش ساخت و ساز شهری و معرفی تمدن مدرن شانگهای رو به مرکز اقتصادی و مالی و فرهنگی چین مدرن و یک کلان شهر مشهور بین‌المللی تبدیل کرد. این موزه توسعه تاریخ شانگهای رو از طریق معماری و مناظر به بازدید کنندگان نشون میده. به این افراد اجازه میده تا در مورد گذشته بیاموزن، حال رو تجربه کنن و با گام‌های بلند با اطمینان به سمت آینده حرکت کنن. این نمایشگاه به صورت اجمالی به افتتاح بندر شانگهای برای تجارت خارجی میپردازه. تو سال 1342 قدرت‌های خارجی به زور در را به روی چین باز کردند. تو سال 1845 قدرت‌های خارجی امتیازاتی رو تو شانگهای ایجاد کردن و به تدریج امکانات شهری و مدل مدیریتی غربی رو پیش بردن. از این رو امتیازات به یک دولت در یک دولت تبدیل شد که توسط قدرت‌های خارجی تو چین ایجاد شد و شانگهای در مسیر نیمه استعمار قرار داشت. شانگهای به بزرگترین شهر مهاجران چین تبدیل شد که مردم سایر نقاط چین و خارجی‌ها رو تو کنار هم قرار میداد. رسم و سنت همه جانبه چینی و غربی، جدید و قدیم به تدریج تو شانگهای شکل گرفت. حالا توی همون دوره یه خیابونی بوده به اسم یان آن. نهر کوچیکی بوده که به
رودخونه هوانگپو تخلیه می شده. بعداً به خط مرزی بین شهرک بریتانیا و فرانسه تبدیل شد که تو سال 1915 پر شد و به جاده‌ای تبدیل شد که به نام پادشاه بریتانیای کبیر خیابان ادوارد هفتم نامگذاری شد. اگرچه شانگهای ریشه‌های باستانی در مسیحیت ندارد، اما در 2 قرن اخیر به عنوان یکی از مهمترین مراکز مسیحیت در چین نقش ایفا کرده. حضور خارجی‌ها و تأثیرات غربی در دوره معاهدات نابرابر شانگهای رو به شهری تبدیل کرد که مسیحیت در اون رشد کرد و امروزه کلیساهای تاریخی شانگهای جاذبه‌های فرهنگی و مذهبی مهمی هستند. هدف کلی از این موزه نمایش تحول شانگهای از یک روستای ماهیگیری کوچیک به یک کلانشهر جهانیه. دوران باستان امپراتوری نمایش آثاری از دوره سلسله‌های مینگ و چینگ، زمانی که شانگهای یک بندری تجاری کوچیک بود. دوره معاهدات نابرابر نمایش تاثیر حضور خارجی‌ها از جمله بریتانیا، فرانسه و آمریکا بر توسعه شانگهای. شانگهای دهه‌های 20 تا 40 نمایش زندگی پرزرق و برق شانگهای به عنوان پاریس شرق با ماکت‌هایی از مغازه‌ها و کافه‌ها و تئاترهای قدیمی. دوران انقلاب و اصلاحات، تحولات شانگهای در دوره کمونیسم و رشد اون به عنوان مرکز اقتصادی چین. آثار برجسته این موزه ماکت‌های دقیق از شانگهای قدیم از جمله خیابان‌های معروفی مانند نانجینگ رود و باند، عکس‌ها و اسناد تاریخی از دوران استعمار و جنگ جهانی دوم، وسایل روزمره مردم در دوره‌های مختلف از لباس‌های سنتی تا ابزارهای تجاری. نمایش‌های چند رسانه‌ای که تاریخ شانگهای رو به صورت تعاملی روایت می‌کنند. ترکیب تاریخ و معماری مدرن. در واقع به این خاطر چون محل برقراری این موزه داخل یکی از نمادهای شهر شانگهای. نمایش سبک زندگی قدیمی شانگهای که امروزه کمتر دیده میشه. منظره عالی از شانگهای پس از بازدید از موزه، زیرا در بالای برج میتونید از پانورامای شهر لذت ببرید. پس اگه این سوالا برای شما جالبه، حتما از این موزه دیدن بکنید. شانگهای چطور به این ثروت رسید؟ زندگی تو شانگهای 100 سال پیش چه شکلی بود؟ تاثیر خارجی‌ها بر فرهنگ شانگهای چه بود؟ اینا سوالایی هستن که با قدم زدن توی این موزه حتما به جواب مورد نظر و قانع کننده میرسید. بازدید از این موزه حدوداً 1 ساعت طول میکشه اگه به طور متوالی قدم بزنید و از تمامی زوایا این موزه زیبا رو دیدن کنید. بازدید من از این موزه به اتمام رسید. باید برمیگشتم به سمت هتل که استراحت کنم. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب رو برای دیدن ویدیوهای بیشتر تو زمینه هوانوردی، ایرانگردی و جهانگردی فراموش نکنید. موفق باشید. خدا نگهدارتون.